در دورانی دور، زمانی که زمین هنوز سرشار از شگفتی‌ها و موجودات افسانه‌ای بود، در عمق جنگل‌های تاریک و ناشناخته موجودی زندگی می‌کرد که نامش در افسانه‌ها با ترس و هیبت آمیخته شده است: آهوی خوناشام یا آهوی ختن. داستان این موجود عجیب و هراس‌انگیز نه تنها در میان مردم بومی به عنوان یک افسانه وحشتناک شناخته شده، بلکه به تدریج در طول قرنها به یکی از هراس‌آورترین اسطوره‌های جهان تبدیل شده است. این داستان از جفتگیری، پیدایش و تکثیر این موجود رازآلود می‌گوید. داستانی که در لابلای آنها می‌توان به اسرار ترسناکی دست یافت که ریشه در تاریکی و نفرین دارند. سلام عشقا، حالتون چطوره؟ قبل از این که بریم سراغ توضیحات این ویدیو، ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب کنید ما رو، تا این ویدیو به بقیه دوستانی که علاقه دارند هم نشون داده بشه. داستان آهوی خوناشام به زمانهای بسیار دور برمیگردد. زمانی که طبیعت بکر و دست نخورده بود و جنگل‌های انبوه همچون دژی نفوذناپذیر رازهای تاریک خود را در دل نهفته داشتند. در قلب یکی از این جنگل‌ها منطقه‌ای قرار داشت که حتی پرندگان نیز از پرواز بر فراز آن هراس داشتند. این مکان خانه موجودات افسانه‌ای بود که به دور از چشم انسان‌ها زندگی می‌کردند. در این سرزمین نوعی آهو زندگی می‌کرد که به دلیل زیبایی خارق‌العاده‌اش مورد ستایش خدایان طبیعت بود. این آهوها که به آهوی ختن معروف بودند، از سایر آهوها متمایز بودند. نه تنها به خاطر چشمان درخشان و نافه‌ای که در بدنشان داشتند، بلکه به دلیل قدرت‌های جادویی و مرموزی که در وجودشان نهفته بود. آنها نمادی از برکت و باروری بودند و حضورشان در هر جایی نشانی از رونق و شکوفایی داشت. اما در میان این جمعیت پاک و مقدس، یکی از آهوهان به طرز عجیبی با دیگران متفاوت بود. این آهو که با چشمانی سرخ و براق داشت، از بدو تولد با نشانه مرموز به دنیا آمد. گفته می شود که هنگام تولدش آسمان تیره شد و طوفانی سهمگین از دل جنگل برخاست. خدایان که این اتفاق را نشانه از اتفاقی شوم می دانستند، او را نفرین کردند. این آهو محکوم به زندگی ابدی در تاریکی و خونخواری شد. جفتگیری و تکثیر سرآغاز یک نسل ترسناک. با گذشت زمان این آهوی نفرین شده به بلوغ رسید و با دیگر آهوان جنگل آغاز به جفتگیری کرد. اما برخلاف انتظار، فرزندان این آهو نشانه‌های از نفرین پدر خود را به ارث بردند. چشمانی سرخ و آتشی سیری ناپذیر برای خون از مشخصه‌های بارز این نسل جدید بود. آنها به جای تغذیه گیاهان به دنبال شکار و نوشیدن خون حیوانات دیگر بودند. جفتگیری این آهوی خوناشام به سرعت در سراسر جنگل گسترش یافت. هر باری که یک آهوی خوناشام با یک آهوی معمولی جفتگیری می‌کرد، نتیجهش از تولد موجودی بود بین دو جهان قرار داشت. نیمی از آنها به زیبایی و آرامش مادرشان را می‌گرفتند و نیم دیگر به تاریکی و آتش پدرشان. به تدریج نسل‌های جدیدی از این موجودات جدید متولد شدند که هر یک از دیگری وحشتناکتر بود. این آهو نه تنها از دیگر حیوانات جنگل، بلکه از یکدیگر نیز تغذیه می‌کردند. آنها در شکار بسیار ماهر بودند و به سرعت در جنگل پخش شدند. هیچ حیوانی از چنگ آنها در امان نبود. جفتگیری میان این آهوی خوناشام به سرعت موجب تکثیر و افزایش تعدادشان شد، تا جایی که به مرور زمان
کنترل جنگل را به دست گرفتند. ظهور هیولا تکامل در تاریکی این آهوی خوناشام. هر نسلی از آهوی خوناشام نسبت به نسل قبلی خود قوی‌تر و مرگبارتر بود. ویژگی‌های جادویی که از ابتدا در این موجودات وجود داشت به مرور زمان تکامل یافتند و به قدرت‌های تاریکی تبدیل شدند. آنها می توانستند در تاریکی مطلق به راحتی حرکت کنند و بدون هیچ صدایی به قربانیان خود نزدیک شوند. این توانایی آنها را به شکارچیانی بی‌رقیب در جنگل تبدیل کرد. آهوی خوناشام با گذشت زمان شروع به پرورش نسل‌های جدید کردند که قادر به تغییر شکل بودند. این نسل‌ها می توانستند خود را به شکل دیگر حیوانات درآورند و قربانیان را فریب دهند. آنها همچون قادر به کنترل در ذهن دیگر حیوانات و حتی انسان‌ها بودند، تا جایی که می توانستند گروهی از پیروان انسانی را نیز به خدمت خود درآورند. این انسان‌ها به پرستش آهوی خوناشام پرداختند و آنها را در شکار و تغذیه کمک می‌کردند. پنهان شدن در سایه‌ها. با افزایش تعداد و قدرت آهوی خوناشام، جنگل به مکانی مرگبار برای هر موجود زنده‌ای تبدیل شد. شایعاتی که در میان مردم بومی پخش شد که جنگل‌های مقدس به تسخیر نیروهای تاریک درآمدند. افراد کمی جرأت داشتند وارد این جنگل‌ها شوند و آنهایی که وارد می‌شدند هرگز باز نمی‌گشتند. اما همانطور که هر موجودی به نقطه اوج خود می‌رسند، آهوی خوناشام نیز به تدریج با وفول مواجه شدند. با گسترش انسان‌ها و تخریب جنگل‌ها، زیستگاه این موجودات نابود شد. همچنین خدایان طبیعت که از قدرت گرفتن این موجودات ترسناک نگران بودند، تصمیم به مداخله گرفتند. آنها با قدرت‌های جادویی خود شروع به از بین بردن این آهوان کردند. با گذشت زمان، آهوان خوناشام مجبور شدند در سایه‌ها پنهان شوند. تعدادشان به تدریج کاهش یافت و نسل‌های بعدی آنها نیز دیگر نتوانستند قدرت‌های پیشیان خود را به ارث ببرند. اما با این حال شایعاتی وجود دارد که برخی از این موجودات هنوز زنده و در اعماق جنگل‌های دورافتاده زندگی می‌کنند، منتظر فرصتی برای بازگشت و تسخیر دوباره جهان. میراث ترسناک آهوی خوناشام در افسانه‌ها. با وجود گذشت زمان و ناپدید شدن آهوان خوناشام، از دید عموم داستان‌ها و افسانه‌های مرتبط با آنها همچنان زنده است. این داستان‌ها به یکی از ترسناکترین افسانه‌های مردم بومی و سپس جهان تبدیل شدند. در بسیاری از فرهنگ‌ها از آهوی خوناشام به عنوان نمادی از تاریکی و نفرین و انتقام یاد می‌شود. بسیاری از ماجراجویان و شکارچیان افسانه‌ها به دنبال کشف این موجود و رویارویی با آنها به جنگل‌های ناشناخته رفتند، اما هرگز باز نگشتند. حتی در دوران‌های مدرن نیز شایعاتی از رویت این موجودات در برخی از جنگل‌های دورافتاده و بکر گزارش شده. برخی معتقدند که این آهوی خوناشام هنوز زنده است و در انتظار بازگشت به دوران اوج خود است. اما آیا این موجودات هنوز زنده‌اند؟ آیا نسل جدیدی از آنها در حال تکثیر است؟ و اگر همچنین است، چه زمانی دوباره به جهان باز خواهند گشت؟ این سوالاتی است که در ذهن ماجراجویان و علاقه‌مندان به افسانه ها را مشغول کرده است. شاید روزی در آینده نه چندان دور دوباره این موجودات وحشتناک از سایه ها بیرون بیایند و جهان را دوباره با قدرت‌های جادویی خود و تاریک خود تسخیر کنند. تا آن زمان داستان‌های آهوی خوناشام همچنان در افسانه‌ها و روایات زنده خواهند ماند. داستانی که با هر بار شنیدن ترسی جدید را در دلها به کار می‌برد و هشداری است به همگان که همیشه مراقب تاریکی‌های ناشناخته باشند. زیرا در هر گوشه‌ای از این دنیا شاید موجودی هراس‌انگیز در کمین باشد.
این افسانه ها میراثی هستند که از گذشته های دور به ما رسیدند و شاید تنها راه بقا و در امان ماندن از این موجودات باور به آنها و احترام به طبیعتی است که همیشه رازهای تاریک و مخوف را در دل خود پنهان کرده است. ممنون که تا انتهای ویدیو رو تماشا کردین. حتما نظرات خودتون رو در کامنت ها برامون بنویسید. موفق و پیروز باشین. خدا نگهدار.